برمیگردم به این کوچه های ذهنی خودم و این تصاویر و این چیزی که در طبیعت اتفاق میفته، میبینی بچه رو، میگه عجب، پس این نبود که من رفتم هنرستان و رفتم دانشگاه شدم آهنگساز. نه، من از بچگی این نیاز رو مثل همه بچه‌ها داشتم، ولی این نیاز با خوردن شیر و آب و جای خوش برطرف نشد و الانم که بنده جلو شما نشستم هنوزم برطرف نشده. یعنی هنوزم نه جام خوش شده نه شیری که به اندازه باید بخورم خوردم. یعنی اینا رو به جای دارم شوخی میکنم، اینا رو حالا پیاده میکنم در روحم به جای جسمم و خوراک روح هیچ وقت تمامی نداره. و چقدر آدمایی مثل من خوششانسن که میفتن توی یه کاری، توی یه رشته‌ای که میشه زبانشون، میشه خواسته های روحیشون. دیگه برای من خیلی مسخره است که بپرسه که شغلت چیه. من شغل ندارم از نظر اون تیتری که می‌نویسم، ولی من چرا؟ من با روحم ارتباط دارم که میتونم با روح آدم‌ها ارتباط برقرار کنم. خیلی جالبه که آدم یک زندگی پیوسته داشته باشه با عشقش. زندگی رو همه میگن یعنی عشق، ولی ابزار اون عشق چیه؟ یعنی اینکه فقط اینه که ساز دستت بگیری، فقط اینه که 4 تا نوت بنویسی؟ نه، وقتی باز تو این کوچه های ذهنی میرم میبینم نه، راستی من میشنیدم تو کوچه، تو بازار، تو مدرسه، این گوش من، این چشم من همش میشد صدا. یعنی هر زیبایی، هر زشتی که میدیدم مثل که قرار نبوده من نقاش بشم، بیشتر تبدیل به صدا میشد. پس آقا من وقتی پا در هنرستان گذاشتم که 11-12 سالم بوده، من اصلا تشنه رفتم که ببینم زودتر کی میتونم یه ابزاری پیدا کنم که باهاش بتونم این بیان داشته باشم. وقتی رفتم هنرستان برام خیلی جالب بود، یعنی بیشتر صداها رو میشنیدم. حالا نه هی صداهای مثلا بلبل و چهچه، اصلا صدا میشنیدم، صدای شهر، ریتم شهر رو میشنیدم. وقتی که میخواستم بخوابم مثل همین الان نمیذاشتن ریتم و صداها. این احساسیه که شما با خیلی از هنرمندا صحبت بکنی این حرفا آشناست. یعنی این که شاید خیلی آرزو داشته باشی یه شب بی خیال راحت خوابیده باشی، ولی یه شب اگه بی خیال راحت بخوابی خیلی شب بدیه. همون انگیزه ها و اون چیزایی که تو رو بیدار میکنن، یواش یواش با یه چیزایی داری زندگی میکنی که اینا جون دارن، این صداها. وقتی که من با این شوق و با نیاز رفتم هنرستان، همون از سالهای اول فکر میکردم که من این چیزایی که دارم یاد میگیرم باید برسم به اون حالت که باید اون حسم رو بیان بکنم. دیدم که هنرستان کلاس آهنگسازی هم داره، ولی ما رو هنوز سال اولی و بچه میدونن و میگن زوده برات. کلن هم برای بچه ها همیشه همه چیز زوده و وقتی که بزرگم میشن بازم زوده، وقتی به سن من میشن بازم زوده. همیشه یه کسی باید به تو بگه چیکار کن. و یکی از چیزهای زیبا اینه که آدمای خلاق آزاده میشن، نیازمند نمیشن که به تو بهش بگن زوده یا دیره. استاد دهلوی یعنی وقتی که از توی راه رو رد میشد، ما داشتیم ساز میزدیم دیگه، هنرستان دیگه در و دیوار و درختش همه یکی رو ساز میزد، خیلی زیبا بود. ما تو مثلا راه رو تو حیاط اگه ساز زدیم رد که میشد اینجوری انگشتامون خوش میشد، یعنی از بس که حساب میبردیم ازش. حالا تو فکر کن من میخوام برم به استاد دهلوی بگم من دوست دارم بیام کلاس آهنگسازی. میدونستم چی میگه. گفت زوده، تو حالا باید بیای سالهای بالاتر، این کلاس مال سال بالایی هست. خیلی میترسیدم ازش و اصلا جرئت نمیکردم که دوباره برم. نمیدونم چه نیرویی، چه جسارتی، چه شجاعتی پشتوانه من میشد. من اتفاقا کمرو هم بودم، آدم فروی نبودم یا چیز بودم، خیلی هنوزم هستم مؤدب بودم و وقتی که میخواستم بازم برم پافشاری کنم خیلی قلبم میزد، ولی یه چیزی منو هل میداد. وقتی که دفعه آخر به استاد دهلوی گفتم، تو چشمای من نگاه کرد، دید که تو چشمای من اشکم هست. خیلی
بابا چقدر خوشمزه است، چقدر خوبه که این احساساتم یادمه. بعد وقتی که نگاه کرد، که البته واقعا بعضی موقع دهلوی حتی نگاهاتم نمیکرد، اینقدر جذبه عجیب غریبی داره. گفت خیلی خوب حالا باشه بیا ببینیم، ولی گفتم برات زوده، حالا بیا شما ببین چجوری. و عجیب بود، یعنی واقعا یک شانس بزرگی من داد، چون غیر ممکن بود که کسی بچه‌ها فکر کنن که ممکن این اجازه داده باشه. من باید مثلا یه سال 2 سال دیگه صبر میکردم سر اون کلاس میرفتم. وقتی که رفتم خب دیدم که چه خوب، اینا هیچ برای من سخت نیست. حالا نه اینکه بگید که در خود مراحل ابتدایی این کلاس بود. من رفتم و خیلی زود اون تکالیف که در کلاس گفته میشد انجام میدادم، اما یه کار دیگه هم میکردم، برای اون سال وایرایی ها میساختم. یعنی اونا مثل درس نگاه میکردن، یهو میگفتن مثلا پس فردا ما نساختیم فلان، گفتن چیکار، بیا مال تو رو میسازم. خیلی خب فکر کنیم مثلا من رفتم هنرستان پیش علی اکبر خان چند کار کردم، پیش استاد برومن. این استادا رو که قبلا که همیشه هم تو قلب من هستن گفتم، ولی من یادمه که از بچگی نمیخواستم که تکرار هیچ کدوم بشم. پس این همه چیزی که یاد میگیرم چیکار کنم؟ اینا رو یاد میگرفتم، بعد سعی کردم از اول خودم رو توش جستجو کنم. اینو در هیچ کلاسی به آدم نمیگم. خب البته این شانس رو پیدا کردم به خاطر حالا شاید فعالیتی که خودم میکردم. من خیلی زود مثلا وارد اولین چیزی که در سن 18 سالگی که در رادیو ضبط شد و پخش کردم و چقدر هم تشویقم کردن. اون موقع مثل یه بچه رو تشویق میکردن دیگه، هنوز سنی نداشتن. پس من وقتی که در سن جوانی لقب ردیفتان به من دادن، این لقب رو کسی کمی نداد، استاد پایور به من داد. وقتی که در سنای پایین تر هست، تخیلات من به فرهنگ قالب ردیف نمیخورد، چون باید یا اونا تکرار میشدن یا شبیه اونا میشدن. این شک به تو میگفتن تو هنرمند اصیلی هستی، هنرمند هستی که سنت ها رو رعایت میکنی. هیچ وقت نمیگفتن که سنت ها رو باید بشناسی، باید آگاه بشی بهاش و خودت رو پیدا کنی. حالا بعد من اگر برگردم به آثار اولیم، 2 تا کاراکتر داره. یه کاراکتری است که از دل ردیف یه چیزایی در میارم که استادای بزرگ من واقعا منو تشویق کردن و تایید کردن، از همون سنای کم که مثال دارم براشون. اما در این که من قبلا ذکر کردم وقتی که مرکز حفظ اشاعه بودم و دانشجوی موسیقی بودم، من همزمان در کانون پرورش فکری هم معلم موسیقی شدم. ولی معلم نبودم که برم کارمند داشتم حقوق بگیرم فقط برم اسم معلم باشم. من یهو فکر کردم چه جایی بهتر از اینجا که برای بچه‌ها آهنگ بسازم. همه میگن که نه تو آدم خوشبختی بودی برای اینکه همه امکانات فراهم بود. من تمام این مدت که دارم برای شما صحبت میکنم میخوام بگم امکانات برای خودم چگونه به وجود آوردم. هیچ کس دو دستی در اختیار من نذاشت. چقدر خوب، چقدر ممنونم که کسی دو دستی در اختیار من نذاشت تا من تونستم زندگی رو خودم کشف کنم. پس اون چیزی که در کانون مهم بود این بود که موضوع نوع موسیقی رو برای شما انتخاب میکنه که تو چه گامی باشه یا تو چه دستگاهی باشه. برای من خیلی که مهم بود که وقتی که دارم با سازهای کانون و کانون کار میکنم، همونجور که کارولف خیلی تاکید داشت که موسیقی آلمانی رو نرین تو کشورهای که من میگم این متد رو کار کنین، هر کی با فرهنگ خودش. این خیلی تو گوش من رفته بود. من شروع کردم نغمات ایرانی رو برای این گروه و این آنسامبل میساختم. من اینقدر از این چیزی که برام پیش اومد راضی بودم، برای اینکه فانتزیان 2 شکل پیدا میکرد. یکی که یه منبع موسیقی تاریخیه که تمام وجودمون گرفته به اسم ردیفه، پیش بزرگترین استادا دارم کار میکنن. یکی این که اصلا بی خیال همونا بچه ها هستن و شیطنت و بازی و اصلا شکستن همه چی. تمام اون شیطنت ها و تمام اون فانتزی ها باعث شد که بگم آها باید این تو این دستگاه باشه، تو این گام باشه و این ریتم. البته که ریتم خیلی اهمیت داشت که
به اون زندگی بچه ها جور در بیاد. اما بعضی موقع هم آدم برعکس آب شنا میکنه، یعنی میگه که چرا دیکته شده که همیشه بچه ها باید بزنن و بکوبن و بچه هم اتفاقا لحظات رومانتیکی داره برای خودش، چون ما داشتیم دیگه، ما بچه بودیم. آهنگای اون دوره رو اگه بخوایم واقعا ببینیم و بررسی کنیم، می‌بینیم توی شکل‌های مختلف وجود داره. از چه چیزایی مثلا من تاثیر می‌گرفتم از نغمه‌های ایرانی، از حتی ردیف در موسیقی که به سبک کار و عرف می‌خواستم بسازم. برای من یه سدی شکسته شد از اول که اصلا آقا در فرق نمی‌کنه، تو ایده‌تو پیاده کن. این که میگن چی بده چی خوبه چی غلطه چی درسته، تا اونجای خوبه که بهت یاد دادن، بقیهش تو در رو باز کن، برو ببین بیرون از پنجره چه خبره. خب حالا همزمان با موسیقی سنتی هم کار میکردم و من باید یک زحمت زیادی میکشیدم که از تمام این چارچوبی که به خصوص در سنت خیلی هست و در موسیقی سنتی، که از اون چارچوب نباید خارج بشی. همیشه موقعی تایید میشیم که اون چارچوب رو تکرار کنیم و کسایی که به نظر عمیقاً اون محتوا رو درک نکردن تن به اون چارچوب میدن و اون وقت همه آهنگا شبیه هم میشه. یعنی که از یک چیزی، از یک گوشه، از یک ملودی، از ردیف پیاده میکنن تو کار خودش. من سعی کردم دور کنم. اول که میگم خیلی نزدیک بودم. شما دونه دونه تمام دوره‌های کاری من رو ببینید، من یواش یواش ردیف اون حالت فوکوسش رو از دست داده و کاملا شما گفتم از جملات بزرگ، از گوشه‌های بزرگ تبدیل به موتیف‌هایی میشن که من بعداً برای شما مثال میارم که از فلان موتیو 3-4 تا نوت یک گوشه چگونه یه اثری ساختم که اصلا تو ایران اجرا نشده، خارج از ایران اجرا شده. اسمش هم گذاشتم اوسیان، یعنی که من میخوام این اصرار رو برای خودم بشکنم.